تو این ویدیو میخوایم که مراحل ساخت بافت مصنوعی برای عکسای پورتره رو با هم دیگه بررسی کنیم. همراه ما باشید. سلام، فرشید یار محمدی هستم. به استودیوی من خوش اومدید. امروز میخوایم که یه بافت مصنوعی رو برای عکسای پورتره درست کنیم و استفاده کنیم. اما لازم دیدم که یک نکته بسیار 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 مهم رو در مورد بافت مصنوعی با هم دیگه بررسی کنیم و اونم اینه که خیلی از رفقای عکاس رو دیدم توی استفاده کردن از بافت مصنوعی فوق العاده افراطی کار میکنن و تمام صورت رو، چه دختر چه پسر، تمام صورت رو بافت مصنوعی پیاده میکنن غیر از مثلا لب، چشم و ابرو. بقیه جاها تماما بافت مصنوعی رو میزنن. به هیچ عنوان این درست نیست، به هیچ عنوان این صحیح نیست. من چند تا عکس پورتره رو اینجا جمع کردم تا یه بررسی کنیم ببینیم که چه مردا چه زنا کجای صورتشون بیشتر بافت داره و یه جاهایی از صورت هسته که اصلا بافتی وجود نداره. یک جاهایی مثل زیر لب به هیچ عنوان توی مردا که به هیچ عنوان توی زنان فکر میکنم که اصلا بافت نداره. لذا بافت زدن اونجا آماتور بودن عکاس و ادیتور رو میرسونه، نه حرفه‌ای بودنش رو. از هر ابزاری، از هر چیزی ما باید درست استفاده کنیم. بریم و چند تا عکس پورتره رو با هم دیگه ببینیم، بررسی کنیم، ببینیم کجاهای صورتشون بافت مصنوعی، بافت صورت دارن که بخوایم اونا رو تقویت کنیم. خب عکس یه مرد رو داریم اینجا. من یه مقدار بزرگترش کنم. خب اینجا زوم میکنم میبینم که پیشونیش داره، بافت داره و این قسمت ها میبینید که نداره و ربطی هم به بحث فوکوس بودن روی صورت و اینا نداره. یعنی توی عکسای با اف بالا هم میبینید که اصلا از این خبرها نیست. بعضی جاها اصلا بافتی وجود نداره. خب ببینید پس کنار چشما، کنار ابرو اصلا ما بافتی نداریم، یا مثلا اینجاها اصلا بافت نداریم. ولی در عوض وقتی روی گونه ها که میاید، بافت علاوه بر این که نسبت به پیشونی بیشتر تو چشمه و سایزش هم بزرگتره. اینجا رو دارید میبینید بافت این قسمت رو نسبت به این قسمت، یعنی انگار یه جورایی زمختره و تو چشمتره. یه نکته حرفه‌ای میتونه باشه اینکه علاوه بر این که بعضی جاها داریم بعضی جاها نداریم، بعضی جاها نسبت به بعضی جاها بزرگتره اون بافتش. میشه این رو هم اعمال کرد که خودم بهش فکر نکرده بودم تا حالا. روی دماغ نداریم بافت، میبینید که نداریم اینجا. و این مؤلفه ها رو توی عکسای بعدی هم ببینیم که این قسمت هایی که اینجا داریم میگیم ما یا جاهای دیگه هم این به این صورت هست یا نه. خب اینجا هم که کاملا پوست نرمیه و نداریم و زیر گردن نداریم، بافت نداریم زیر گردن. من این عکس رو میبندم. یه عکس دیگه هست اینجا، یک پورتره خانوم هست که خب اینجا دارید میبینید بافت رو این قسمت ها. من براش رو بردارم و با یک رنگی بتونم اون قسمت هایی که مد نظرمه رو بخوام نشون بدم. خب میبینید که پیشونی مثل مردها اینجاها داره. این قسمت طبق معمول میبینید که نداره و قسمت روی گونه هم میبینید که داره. دماغ هم طبق معمول بافت نداره و این قسمت ها هم میبینید که نداره. عکس ها به شدت نزدیک به استوک هست. یعنی عکس ها رو وقتی از دور ما میبینیم، هر عکاسی باشه، هر عکاسی که کارش این باشه متوجه میشه که این عکس استوک هست یا نه. این عکس استوک یعنی اینکه دست نخورده، عکس بدون ادیت. و من حس میکنم این عکس بدون ادیته، یعنی رنگ و نورش غیر طبیعی به نظر نمیرسه. هرچند که ادیت هم باید طبیعی باشه، اما خب بالاخره یه سری از چیزایی هست که خود ادیتورها متوجه میشن. خب این عکس رو هم میبندیم و دیدیم که به چه شکله، به چه صورته. خب اینجا میبینید که طبق معمول پیشانی داریم، دماغ رو هم اینجا داریم و گونه رو داریم. توی دوتای قبلی ما دماغ رو نداشتیم ولی اینجا داریم. ولی اینجا میبینید که بازم طبق معمول نداریم. عکسای دیگه هم هست که خیلی سریع نگاه میکنیم. قسمت گونه، قسمت پیشانی، دماغ مشخص نیست و این دوتا جا رو نداره و عکسای دیگه هم به همین شکل. خب پس دیدیم که اگر ما بخوایم بافت مصنوعی رو پیاده کنیم
این نکته خیلی مهمی بود و خیلی زیاد من دیدم که اینطور مشکلی رو دارن ادیتورها و عکاسا، و اصلا به خاطر همین خواستم ابتدای این ویدیو رو قبل از اصلا بحث آموزش این نکته رو بگم یا چند دقیقه از ویدیو رو صرف این کنم که متوجه بشیم اگر ما یک تکنیکی بلدیم داخل فتوشاپ دلیل نیسته که همه جا اون کار انجام بدیم، صورت، پیشانی، دماغ، چشم، گوش، دستا، اصلا نیازی نیست که این کار کنیم. خب بریم سراغ آموزشمون و من اینجا رو میبندم و اینجا ما یه دونه عکس داریم و میخوایم که روش بافت مصنوعی رو پیاده کنیم و خب میبینید پیشونی الان بافت خوبی رو داره و قسمت گونه نداره، قسمت دماغی مقدار داره، قسمت گونه نداره و حواسمون البته باید اینجا به بحث فوکوس هم باشه که چون عکس پورتره است و زوم شده روی فوکوس شده روی چشما و با اف خیلی پایین 1.4 1.8 گرفته شده، لذا این منطقه تو بحث فوکوسه و از این قسمت به عقب‌تر دیگه تو بحث فوکوس نیست، ولی ما میخوایم تو همون بحث منطقه‌ای که فوکوس نیست میخوایم بزنیم بافت مصنوعی رو. خب کنترل جی میزنم تا یه لایه داشته باشم، میتونم یه نیو هم باز کنم. خب این دم دست داره. قدم اول شیفت و بک اسپیس رو میزنم تا پنجره فیل برام باز بشه. از قسمت ادیت فیل اینجا هم میتونیم این کارو کنیم، ولی یاد بگیریم که چجوری با کیبورد کار کنیم برای اینکه حرفه‌ای‌تر بشه کارمون، حرفه‌ای‌تر به نظر بیاد. یه ویدیو ضبط کردیم در مورد بحث آشنایی با دکمه‌های شورتکات، لینکشو بالا میذارم که باعث میشه که حرفه‌ای‌تر کارمون به نظر برسه. مگه بخوام مثلا براش انتخاب کنم دیگه نیام از اینجا از قسمت تول باکس براش رو بزنم، یا اگر ابزار موو، ابزار پاک کن اینا رو بخوام بدونم که دکمه‌اش کدومه که سریع کارمون پیش بره و خیلی جلوه با کلاسی داشته باشه. خب شیفت و بک اسپیس رو میزنم، کانتنت رو روی 50% خاکستری، دو تا دیگه رو کار نداریم، نورمال 100%، اوکی رو میزنم. میرم سراغ فیلتر گالری رو من باز میکنم، از گوشه ها گزینه آخر و تکسچر و گزینه آخرش رو انتخاب میکنم. عدد ارقام هایی که ما میذاریم عدد ارقام های تجربیه و اینکه اگر اون بافت بزرگ یا کوچیک شد اصلا مهم نیست، چون در نهایت ما میتونیم سایز رو بزرگتر یا کوچیکتر کنیم که به اون صورت بشینه. اما عددهایی که به صورت تجربی به دست آوردیم، عدد اولی اسکیل رو روی 150 میذاریم، عدد دومی رو هم روی حدوداً بین 7 8 تا 12 13 میذاریم که من وسطش رو گرفتم 10 و لایت رو هم تاب لفت میذاریم. اینجا اوکی رو میکنم و میبینید که الان یه دونه صفحه پر از نویز داریم، هنوز نمیشه اسم بافت رو روش گذاشت. خب قدم بعدی میرم دوباره سراغ فیلتر و استایلایز رو باز میکنم، این باس رو میزنم و عددهایی که اینجا گذاشتیم، عدد اولی بین 20 تا 30 که بازم میگم تجربیه، عدد 25 وسطش رو گرفتم، عدد دومی رو بین 70 80 90 که من همون 80 رو میگم. اوکی رو میزنم و اینجا از نورمال میام بلند مودش رو حالت سافت لایت میذارم. میبینید که خوبه، یعنی مناسبه، اما یه مقدار اون تهمایه نویز بودنه رو هنوز داره و یه مقدار نیازه که یک مقدار لطیفتر و اوکیتر باشه. میرم سراغ فیلتر و بلر و گاشملر رو باز میکنم و اینجا یه عدد بسیار پایینی رو باید انتخاب کنم که نه مثل اینجا تیز باشه نه اینکه کاملا محو بشه. یه عدد خیلی پایین در حد 10% کار میکنه، شاید 15 16 مناسب باشه. اوکی رو میزنم و اینجا لایه رو خاموش میکنم. توی عکس‌ها بعضی از عکس‌ها دیدیم که بافت روی گونه حتی یک جاهای ضخیم‌تر، زمخت‌تر و بزرگتر از روی پیشونه بوده. لذا ما میایم اول سایز رو با پیشونی ست میکنیم، اگر هم خواستیم که میتونیم یه مقدار بزرگترش کنیم. چشم لایر رو من باز میکنم. خب اینجا کنترل تی رو میزنم تا بتونم سایز رو بزرگتر کنم. روی یه عدد کلیک میکنم، H یا W فرقی نمیکنه، شیفت رو نگه میدم تا 10 تا بالاتر بره که سریعتر بشه
و حالا شروع میکنم به بزرگ کردن عدد. الان اینجا داریم میبینیم که اینجا هم نسبت به اینجا تقریبا یکیه، ما پیشونی رو داشتیم ولی گونه ها رو نداشتیم، لذا فکر میکنم تا همینجا اوکیه. تیکش رو میزنم و اوکی. خب شیفت رو نگه میدارم و روی ماوس کلیک میکنم که ببخشید آلت رو نگه میدارم، روی ماوس کلیک میکنم، اینجا بهم یه ماسک معکوس رو میده. بیرو میزنم، براش رو انتخاب میکنم، آلت و کلیک سمت راست رو نگه میدارم، سمت راست میبرم و میبینیم که سایز براش هم برای من بزرگ شد. با ایکس من میتونم که رنگ فورگراند بکگراند رو اینجا انتخاب کنم و کارمون رو خیلی سریع میکنه تا اینکه بخوایم مدام به کالر پیکر سر بزنیم و رنگش رو عوض کنیم. خب شروع میکنیم. چه جاهایی داشتیم و چه جاهایی نداشتیم. قسمت کنار ابرو نداشتیم، قسمت گونه ها داشتیم. بازم میگم اینجا کاری به این نداریم که قسمت فوکوس عکس پورترت فوکوس، اینا کاری نداریم، صرفا بحث جنبه آموزشیه. خب من روی ماسک مشکی هم باید ایکس رو بزنم که رنگ ماسک هم سفید بشه و اینجا شروع میکنیم به براش زدن و میبینید که چه بافت فوق‌العاده‌ای رو میده، اینجا داره به ما میده. خب دماغ رو نباید داشته باشیم و زیر چشمم به نظر من نباید انقدری باشه. من یه مقدار فلو رو کم میکنم چون 100% داره تاثیر میذاره هر جایی که دارم این کار رو انجام میدم. یه مقدار درصدی کمتر که بعضی جاها کمتر باشه. خب فکر میکنم کنار چونه اصلا نباید داشته باشیم، روی بالای لب اصلا نباید باشه، اینجاها میتونه یه مقدار کمتر باشه و فکر میکنم الان بهتره. و اینجا هم که بهیج رو نباید داشته باشیم. اگه بخوایم دماغ رو هم اضافه کنیم میتونیم به صورت کاملا طبیعی دماغ رو اضافه کنیم. این قسمت رو هم میتونیم اضافه کنیم، خیلی زیاد الان تو چشم این قسمت، لذا من برعکس میکنم رنگ بکگراند فورگراند رو یه بار روش میکشم و اینجا الان دارید میبینید که چه بافت جذابی داره میشه، چقدر طبیعی به نظر میرسه. و صرف تا صد بحث ساخت بافت مصنوعی همین بود. فرشید یار محمدی هستم. اگر به این دسته از کلیپ ها، یعنی آموزش فتوشاپ به زبان فارسی، به زبان ساده و البته کاملا رایگان، اگر علاقه من هستید همین الان میتونید کانال یوتیوب ما رو سابسکرایب کنید و زنگوله کنارش رو هم بزنید تا اگر ویدیوی جدیدی گذاشتیم اعلانش برای شما بیاد بتونید تشریف بیارید و استفاده کنید. پایین همین ویدیو هم اگر مطلبی یا سوالی در مورد فتوشاپ دارید، بحث ادیت عکس‌های فضای باز، میتونید بپرسید تا اگر تعداد سوالا بیشتر زیاد بود بتونیم یه ویدیویی براش جداگانه اختصاص بدیم. 2 تا ویدیو هم اینجا من معرفی میکنم که برای ادیت عکس‌های فضای باز است. ممنون از اینکه همراه ما هستید و همراه ما باشید.